اوه خیام گفتگی خودم آخی تو را مجویب گام میزنی وعده میکنی نمیبیایی این همینجا تیار کردگی مخی اینا با شاگردو تیار کرده استن ایستسا آز حسابش میکنیم چند دونه آخی تو را همین وعده کردی با وعدت بست آخی چی خیلی آدمی تو همین آزی بست کرده نیما اینجا بیا نیما آزی من یا لحظه ما گرد میزنم تو همین گفتی بیا آخی بیا ما در کارش را سطح رویش میکنیم این همی سامانتی چند دونه اینجا چی ولیکو؟ ولیکو تا همش 25 تا سال کرده این تا دیگه شهری و سوس کیسته 26 تا 26 تا اینا با متاسیکل دیگه هم سوس کرده اینا 26 تا همین زوروش با یک تا دیگه متاسیکل داریم این همین تو سامانتیجی بود را سایتی ما بود را امید شاه تمام چیز خیلی در کار از شرایط مهیا میکنه امید شاه سامانتیجی دا مال گاب نیست ما انتظاریم بیا مال شو نیما خیلی اوخی نادیوش اوخی بود اون نشوه که بعد زنگ زنن که رئیس این ولیکوت بزه خیلیه بعد با گم نشوه رئیس همشه قوی دوی سوز کردگیم اونا روش همش سکراسنوی داوی موبایل 25 اونا همش سکراسنوی فقط تشمی کان طلبیش اون روز رفیقی به عقلم میگه این مرسدس های گیزالا کتی میگردی یا ولیک چه مدن نمیتی گفتم خیلی گم نیست و خیلی اینا 500 در اگان جوی خیلی ولیکو رو 500 نمیتیم 500 600 700 همون کجایی که 1000 سوم میگیری بیا 500 سوم میتونم تا گفتم نه همش رئیس همش خشو سوز کردگیم همش قوی دوی همش بینم چیشا شد من بین تسته را کن که تق دارم نیما بین کو که داره تق کنیسه آزی چی تق میکنی؟ برا بین هازی بیا رئیس کو؟ اپای استا گس سلام بگین اول جون رئیس اکجا رئیس همینجا خونه داره اپا یاد خبسته ما رئیس اجازه ما اجازه گرفتگی رئیس سلام علیکم رئیس و علیکم السلام احوال دیده؟ دیدم اولتا چی گفت؟ دیده نوخی چی کده مرا؟ شما را کیره مرا خسخوری کده؟ این چی خیلی شلها را یافت؟ اول همه خرم ماست هر شب بیان میان مرا گیرسته خیلی کده ای کجا یافتن اون را؟ استقبالی شما کده خسخوری شما رفتن آدمی خوب ای گفتن رفتن هر روزی احوالی مرا بینین جنگ مست میشه پیان میشه میان میزنه مرا اول شپلاق قطی میزنه همین که دیدن هم بیارین گپی ما تمام شوه مشت قطی میزنه میگوی ما بکسیار باشم که میغلطم در زمین همین راست میخوام همین با شتا قطی میزنه مرا دیدن آخه احوالا کجای او بچه خوبه هر شب مست میخون یگان روز نشده که او هشار خانه بیاره ولی بستن آخه یا بر شما نمیشه همرا بیاره نصیحت بگه نکنه هیچ خیلی زندگی که بیزار شدم وقتی آدمی یافتگیتون ای خواهر تو خیلی گپ زدی که گویا من تر زده باشم تو درباره کی گپ زدی چی چه درباره کی گپ زدی شما مرا خسخوری کرده گرفتن دادن همو بچه ده بچه کرده آخه دیدن اینا ما یگون بکسیور نیستم یا او بکسیور نیست که مرا هر شب بیا بزنه ما یگون با روزی خوش ندارم که خواهر جان اخی همین مرده که بسیار بد گپ زدن و کنه احترام ما گپ نزدم که احترام کردگیم لیکن چه احترام من احترام میکنم اون چرا مرا احترام نمیکنه آخه احترام میکنه آخه همین زن که همین احترام یکه کجای احترام آخی خواهر جان همین نمیشه گوش که خواهر حاضر من ترایت چی میگم برای همون را کن نصیب باشن 3 سال مرا گفته سیانا کن خب من دیگه خیلی میگم آخی همون کار کن دیگه نه او تو را میزنن نه دیگه خیلی سر و فوکس سیاه میشه یا توصیت میتیم چی توصیه بده وکا همین رمشکه را میدونی گلی رمشکه را میدونی این نه قطعی ما گل بازی کرده است او گل رمشکه ما چون میگن چیه او رمشکش بود اور رمشکه گلای کو گلی بابونا میگن رمشکه کو در اپتیکو هست رمشکه همون را بگی خواهر جان وقتی که دیدی شوهرت مست اومد همون را بگی اینم خیلی آبی جوش آمدگی را خنک رنگ کنده خنکی بعد نه نیم گرمه ها کمتر شیرگرم همین در دنیا همون رمشکه را اندازه همین کوکو وقتی که دیدی شوهرت هم درم پیون همون را گیر غرغره کن قرط غرغره کن فهمیدی غرغره کن با همون علفکوش میبرم علفکوش هم خویدن گیر فهمیدی خواهر جان همون را خویدن گیر ان شاء الله و شفا میوی ختم شفا میوی دیگه تمام همه کار صد میشه
خیر من ایرا یه بار میکردم که ببینیم چی میشود بعد با پشتو میام مایلش مایل این چه کارم پروردگاره اکای نیما آه این زنک کیه؟ این زنک نیست کیه این؟ این اژدها را واجدار در اینجا چیکار میکنه؟ یک کاری چیه؟ راست میگه این کاری ما ولیتوس کنیم ما او زنک چیکار درست؟ خیلی زنه که یک رئیس. آه این زنک کی بود؟ همین ما کجای دیدگیم کاریت چیه؟ ها دوست میگه واپسی هم بیاخ دیگه تو چی گفتی سبب ما؟ بچه ای حلال بود و در بام الو ای بچه یا چند زنه که دیگه ای زنه گفتستم یا چند ولی که دیگه تیار کردم تو را گر گیری بیا گیر نباشه خرسند که اومد خرسند همه تی میرود میتونیش همه را اوه تسر بیو ماله خب رئیس کی به زنگ زد ای زنگ زد کوزی ای بچه همین تو به عقل یا حیوانی عقل داری نداره کاری تو چه که زنگ میزنن ها واپسی تروس میگه ما کارم چیه ما کار دارم یا الله این در اطرافی من صف دیوانه جمع شده اوه الو پنج تا خدا را شکر شما نغزه سازه تیمچه یک تا شهری رو جاد هیچی من متاسکلم نویز و ایشم نویز ما همیشه داریم بعد هم مگزین ما رو زنگ زنیم ما کارتون رو حل میکنیم مالش خیلی 25 تا از نیست یک تا دیگه این کلینتو زنگ زیستم او کنی نیمه چند شه نمیشتی؟ این پولی چند شه اوزی؟ این پولی دو چند دوتا؟ دو تا شبه هست نیش جاری چی که می صبح هستیم شما نصیب باشا پولی ولی کن؟ اون پولی دو تا ولی کرد دو تا ولی کرد خیلی شد رئیس او این کلت مرسدس تونه این ایش کلت چیه؟ یه بچه همین تو عقل داری نداری کاری تو چیه؟ واپسی تروس میگه نه کاری ما نوشتن یا حساب کردن کاری تو نوشتن و حساب کردن ایشی نویس؟ حساب نیست رئیس جون این رئیس ای کیه ای چیه؟ رئیس کی زنگ زده؟ شهریار ها رئیس ابشستو دیگه رو آوردی او وردگیم اون چی دا آجا چند کم ای کوی پول؟ خیلی کم میخوای همون این چه پولی دو ویلی کنگی؟ آخه ایرا هم پول زالوگی دو تا ویلگیس کراسنی آخرون آوردگان مقصد بر اساس میکنیم هوای همه تیم شونو بخوای به عقل گو که زلاگای این همون زالوگی دو تا کراسنی که آخرون آوردیم هوای اصلیش هم متیان اونا خیلی میخی گو خیلی بازی سوز شون کنیم نصیب باشه و یورا رئیس چی به شما پول دو سه بار حساب میکنه به عقل همین کاری تو چیه؟ نه واپسی تروس میگه نه کاری ما همین تو حیوانی چی به عقلی؟ رئیس ها. رئیس بسم الله بگیر رئیس بسم الله عمر رئیس کی اومد؟ آموزانه که او هفته آمده بود تو رئیس اومده رو سیاه بلاد زنه خیالی من نگم اجدهار اومد دیو اومد السلام علیکم رئیس علیکم السلام رئیس علیکم جان رحمت خواهد رحمت سازی تنجی بیشم رحمت سلامتی سازه رحمت نه من خیرال داو خونه نوشتن گیره سلامتی سازه خواهر جان رئیس چی میبینیم خوشرو بسیار زیبا رحمت رئیس جون برایم توصیه کدگیتون اومدم رحمت فایده کدگ رئیس جون سلامت باشید توصیه فایده کرد فایده کد رئیس جون من گفتم بیام رحمت بگم خیلی قرضدار شدیم یگون کرتاکا یگون چیزی فسون بیام نه همین شما زندگیتون خوب باشه کو ما یگون چه ما قرضور نیستیم خوبه رئیس جون همون توصیه گفتگی شما را کردم همین شوهرم ایدر درومد همون بابونای گفتگیتون رمشکر دا او جوروند بعد خوردمش همین شما ایدر درومد غرغره کردم همون علافکوش اوستا خویدم بسیار خوب کردی خواهر بسیار خوب رئیس جون کما میخوام بدونم که هیچ خشید که مرا هیچی نگفته کن شد اگه خواهر جان اومدی که سری توصیه را بفهمی این توصیه قصیری مشکل نداره اما وقتی که شوهرت می اومد پیون کو تره میزن برای اینکه دهنی تو آزاد بود ای روزی که انا آبی بابونه را گرفتی غرغره کردی گلکوش که خویدی دهنت بند شد
میکنی؟ لغلق که نمیکنی شاتا نمیخوری